امروز میخوایم در مورد 6 اشتباهی که شما در مورد نوشیدن آب دارید و فکرهای اشتباه میکنید صحبت کنیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین رویرات هستم و اینجا هم کانال دکتر امیره. این اشتباهاتی که میخوایم در اینجا بهش اشاره کنیم ممکنه شما این اشتباهات رو انجام ندید یا حتی انجام بدید و همچنین دلیلش رو ندونید که کامل میخوایم بهش بررسی کنیم و اونها رو از نظر علمی هم بررسی میکنیم. پس تا آخر این ویدیو با دقت بهشون گوش کنید و از اشتباهاتی ممکنه به شما آسیب جدی برسونه در زمینه نوشیدن آب هم مطلع بشید و اگر اونها رو انجام میدید از انجام دادن اونها امتناع خودداری کنید. خب بیاید با اولین اشتباهی خیلی هم رایج هست شروع کنیم. این که به ما همیشه گفتن، یا دکتر بهمون گفته یا خانواده گفتن یا خودمون هر جا شنیدیم و دیدیم، اینه که زیاد آب بنوش چون برات مفیده. ببینید زمانی که شما بیش از حد اندازه زیاد آب مینوشی باید به خیلی چیزا دیگه هم دقت کنید. آیا شما ورزش میکنید؟ آیا شما آرزه خاصی دارید؟ آیا شما به اندازه کافی عرق میکنید؟ یا اینکه آیا مواد الکترولیک و نمک‌های الکترولیت رو هم دریافت میکنید یا نه؟ ببینید زمانی که شما فقط صرف این که بیایید آب زیادی بنوشید چون به بدنتون کمک میکنه، این فکر رو باید از ذهنتون بیارید بیرون. چون زمانی که شما همین عواملی که گفتم رو هیچ کدوم رو نداشته باشید، مخصوصا زمانی که شما الکترولیت کافی مصرف نکنید، باعث چه اتفاقی میشه؟ باعث این اتفاق میشه که شما هی دارید آب مینوشید، هی اون حجم و اون درصد میزان الکترولیت ها بر حجم آب هی داره کاهش پیدا میکنه. چون میزان آب رفته بالا، الکترولیت ها ثابت هستن و این اتفاق مخصوصا برای سدیم که در نمک ها و نمک های خوراکی هم زیاد وجود داره زیاد اتفاق میفته و بدن دچار یک کمبود سدیم میشه و دچار کمبود سدیم بشه اتفاقات خیلی شدیدتری هم میتونه بر ما داشته باشه. علاوه بر این، زمانی که شما آب زیادی مینوشید، همونطور که گفتم باعث کاهش الکترولیت ها میشه. زمانی که الکترولیت ها کاهش پیدا کنن، اون غلظتشون رو هم در آب از دست میدن و آبی که در بدن شما اضافه وجود داره هی داره دفع میشه یا داره برای کارهای بیهوده استفاده میشه و این باعث میشه که شما هی دارید تشنه‌تر میشید. آب زیادی مینوشید ولی در عوضش دارید تشنه‌تر میشید و این خیلی متاسفانه بده. من نمیگم آب زیاد ننوشید، بنوشید، نوشیجان کنید، مخصوصا اگر شما آرزه های مثل سنگ کلیه دارید، بعد هر روز حدوداً 2.5 لیتر آب مصرف کنید و اون یک چیز واجبه. اما زمانی که شما کاملا سالم هستید و حالت عادی هستید، زیاد نوشیدن آب شاید کمکی بهتون نکنه و علاوه بر براتون هم ضرر داشته باشه. پس سعی کنید در حد نیاز بدن و یا حتی یک مقدار بیشتر. برای مثال زمانی که شما تشنه‌تون شده باشه، بدنتون بهتون میگه که آقا من تشنمه، برو آب بنوش. شما باید چیکار کنید؟ اون زمان برید آب بنوشید. علاوه بر اون سعی کنید مثلا میگم در طول روز یه لیوان هم بیشتر بنوشید. اما اینکه شما بیاد زیاده روی کنید، 3 لیتر، 4 لیتر، 5 لیتر در روز آب بنوشید، این اشتباهه. البته چیزی که هم بهتون گفتم، زمانی که شما ورزش میکنید یا زمانی که خیلی عرق میکنید، اونجور شرایط متفاوته و شما میتونید آب بیشتری بنوشید. اما اینکه هیچ کدوم از این نشونه‌ها، هیچ کدوم از این کارها رو ندارید، سعی نکنید با زیاد نوشیدن آب خودتون رو اذیت کنید. نکته و مورد دوم، ببینید زمانی که شما آب می نوشید سعی کنید زیاد با سرعت زیادی در واقع ننوشید. این چه تأثیری میتونه بر بدن ما داشته باشه؟ ببینید زمانی که آب می نوشید، شما فقط صرف این که دارم آب میخورم پس این آب میره تو سلول های من و بدنم میتونه استفاده کنه، اینجوری فکر نکنید. یک سری الکترولیت ها و دوباره مخصوصا سدیم میان میزان آبها و همچنین میزان مایعات درون سلول و بیرون سلول رو متعادل میکنن و زمانی که شما خیلی سریع آب می‌نوشید، سدیم وقت نمیکنه که بیاد این کار رو انجام بده و حجم زیادی از آبها میرن داخل سلول، خود سدیم مقدار زیادش میره داخل سلول و یک وضعیت نامتعادلی بین بیرون و داخل سلول ایجاد میشه و این باعث حجیم شدن، متورم شدن سلول ها و یا حتی در مراحل جلوتر هم باعث ترکیدن سلول های ما میشن. پس سعی کنید تا جایی که میتونید با سرعت متوسط آب رو بنوشید. نکته و اشتباه سومی که در ذهن خیلی از ماها وجود داره اینه که با الکل، با چای، با نوشابه، با قهوه و با مایعات و نوشیدنی های دیگر میتونم بدنم رو هیدراته کنم، یعنی اون بدنم نیازی که داره به آب رو برطرف کنم. اما یک اشتباه کاملا محض. ببینید خیلی از این مایعات مدر هستن. مایعات مدر چی هم؟ مایعات مدر مایعاتی هستن که اگر شما مصرف کنید و اونها رو نوشیجان کنید و میل کنید و بنوشید،
در واقع باعث میشه که بدنتون دیهیدراته بشه. این به چه معنی؟ ببینید زمانی که شما قهوه میخورید شاید یک مایعی، حتی یک ترکیبی از آب باشه به همراه یک مقدار قهوه، اما باز هم بدن ما رو دیهیدراته میکنه و آب زیادی رو از دست میدیم و بدنمون کم آب میشه. پس زمانی که شما بخواید با این مایعات بدنتون رو تشنگیش رو برطرف کنید و آب میزان و آب کافی رو به بدنتون برسونید، این فکر کاملا اشتباهه. از ذهنتون بریزید بیرون و سعی کنید از آب فقط برای هیدراته شدن بدنتون استفاده کنید. نکته و مورد چهارم که احتمالاً به گوش خیلی از ماها آشناست، اونم چیه؟ اونم اینه که هنگام غذا خوردن آب زیاد ننوشید. اینو احتمالاً پدر بزرگ، مادر بزرگ یا خانواده یا اطرافیانمون بهمون گفتن و یا خیلی از ماها پشت گوش انداختیم. آیا این درسته یا نه؟ ببینید زمانی که شما آب خیلی زیادی، حالا آب اگر زمانی که شما تشنتون شد میتونید آب بنوشید، مشکلی نداره، اما اگر شما آب خیلی زیادی در هنگام غذا مصرف کنید باعث رقیق تر شدن اسید معده میشه و این چه اتفاقی ممکنه برامون بیفته؟ باعث میشه که اسید معده نتونه به خوبی کار کنه، اون غذایی که میل کردید به خوبی هضم نشه و مواد معدنی، ویتامین ها و همچنین موادی که بدنمون نیاز داره که از اون غذا رو دریافت کنه رو نتونه به طور کامل دریافت کنه و همچنین بدن ما و همچنین معده ما دچار رفلاکس معده هم میشه. و همچنین بهترین زمان مصرف آب نیم ساعت و یا نیم ساعت قبل و نیم ساعت بعد از مصرف غذا هستش. نکته و مورد پنجم، عصب واگ رو میتونید شما با آب سرد نوشیدن ضعیف کنید و یا حتی خیلی بی تاثیرش هم بکنید. عصب واگ یا همون نروس واگوس چیکار میکنه؟ این عصب میاد به هضم مواد غذایی به ما کمک میکنه و زمانی که شما از آب سرد زیادی بنوشید و مخصوصا زمانی که شما مشکلات گوارشی داشته باشید این عصب ضعیف میشن و زمانی که شما میخواید مواد غذایی رو هضم کنید دچار اختلالات و مشکلاتی میشید. و مورد آخر و ششم هم نوشیدن آبهای شیر، یعنی شما شیر رو باز میکنید و آب رو نوش جان میکنید و فکر میکنید براتون هیچ مشکلی هم نداره. این منطقه به منطقه فرق میکنه، ممکنه موادی که در آب یک شهر وجود داره با یک شهر دیگر متفاوت باشه، اما در حالت کلی آب شیر دارای مقادیر از موادی هست که ممکنه به شما، به مغز شما، به بدن شما یا حتی به باروری شما هم آسیب جدی بزنه یا حتی موجب سرطان شما بشه و همچنین دارای موادی از تشکیل دهنده های پلاستیک هم هست که ضرر زیادی برای بدنمون داره. پس سعی کنید تا جایی که میتونید و تا جایی که خیلی خیلی دیگه نیاز نباشه که از آب شیر استفاده کنید استفاده نکنید و یا اینکه از تصفیه کننده هایی در خونتون استفاده کنید تا بتونید آب رو تصفیه کنید و از آب با تصفیه شده استفاده کنید. همچنین ما 2 ویدیو مرتبط با این ویدیو ساختیم که الان تصویر رو مشاهده میکنید و ببینید و نهایت استفاده رو ببرید و لذت ببرید. مرسی که همراهیمون میکنید. روزتون